صبح بخیر استادان به قسمت دیگری خوش آمدید. امیدوارم روز زیبایی داشته باشید. گوگل دیروز به بالاترین رکورد تاریخی خود رسید که فوق العاده است، به طور چشمگیری افزایش یافت. انویدیا نیز 5% افزایش داشت که بالاترین رکورد تاریخی است. بزرگترین دارایی های من شامل گوگل، انویدیا، اپل، موقعیت ساخت و ساز تسلا، بیت کوین، اتریوم، تون و یونیتون بودو که به شدت رشد کرده اند. تبریک بزرگ به همو شما. وضعیت من را به یاد داشته باش اگر از من پول درمی آوردی، اگر از درس هایم سود بردی، شما باید بازاریابان شبکه‌های اجتماعی را استخدام کنید یا خودت پیام های صلح را منتقل می کنی، از طبیعت، درختان و حیوانات محافظت کنید. دکمه اشتراک را بزنید، دکمه را بخشید، انگشت شست را بالا ببرید و زنگ را روشن کنید. می خواهیم وارد گوگل، بیت کوین و انویدیا شویم. اگر نکته ای هست که دوست دارید تحلیل کنم، پایین به من اطلاع دهید. حالا بیایید به بخش فنی بیت کوین بپردازیم. دو بی دی دی بی داریم وارد بخش فنی می شویم. دیروز روز فوق العاده ای بود. تون 25% افزایش داشت. شما همین الان دیدید که از ساعت 7 صبح تغییر کرد. انویدیا 5% افزایش داشت. گوگل 2.8% افزایش داشت. روز بزرگی برای ما بود. تسلا 2.5%، نزدک 2% رشد داشت. 500 امتیاز. اپل 1% و بیت کوین هم 21400 دلار داشت و اتریوم هم همینطور. دستاوردهای عظیم. تبریک بزرگ به گوگل و انویدیا. اگر با من گوگل می خرید فقط یک نکته دیگر، اگر یک ماه پیش با من خرید کرده باشید، حالا گوگل 40% رشد کرده است. در حال پیشروی به اوج جدیدی است. و حرف من اگر خریدی، اگر یک سال پیش با من در پایین ترین تعرفه آوریل خریدی، حالا 180% در گوگل رشد کرده ای. 180% در یک سال، 40% در یک ماه. یک ماه پیش که 1000 دلار در گوگل گذاشتم، وقتی آن را روی دوست دختر سابقم اعلام کردم که می خواهم بخرم، حالا 1400 دلار است. 10,000 دلار، 40,000 دلار، 100,000 دلار، 140,000 دلار. 1 میلیون دلار میشد 1.4 میلیون. یک ماه بعد 10 میلیون دلار میشد 14 میلیون دلار. 100 میلیون دلار معادل 140 میلیون دلار است. 1 میلیارد دلار معادل 1.4 میلیارد دلار است. 10 میلیارد دلار میشد 14 میلیارد دلار. 12 میلیارد دلار اکنون 140 میلیارد دلار است. 140 میلیارد دلار. بعد که فوق العاده است و یک سال پیش 105% افزایش یافت. همچنین پرچمگاوی من در گوگل در حال نمایش است. اگر تکنیکال های من را دنبال کرده باشید، هدف من از پرچمگاوی 444 است. چطور پرچم تیر هدف را گرفتم. فاصله میله همان مسافتی است که انتظار داریم. فکر می کنم گوگل روی پرچمگاوی باید این فاصله را نشان دهد. پس الان 444 هستیم و حالا تقریبا 400 نفر هستیم که فوق العاده است. ببینیم چطور در هفته نامه منتشر میشود. هر روز در حال افزایش است. دارو فشار میاد. پرچمگاوی برای گوگل به رکورد جدیدی رسیده است. تبریک به همه. 46% و دیروز فقط به تنهایی 3 تا 2.8% در ویدیو. همچنین پمپاژ میکنم. اگر با من ویدیو خرید باشید، هنوز به بالاترین حد خود نرسیده است. چند هفته پیش به بالاترین حد خود رسید. اما نزدیک به بالاترین حد تاریخ است. کمی با بالاترین رکوردش فاصله دارد که واقعا شگفت انگیز است. اگر اسکف تعرفه آوریل در انویدیا خرید کرده باشید، اکنون 100 دلار افزایش یافته است. از کمین تعرفه آوریل سال گذشته اکنون 155% افزایش یافته است. و از وقتی یک ماه پیش خریدیم حدود 23% و همان پرچمگاوی همان طور که در گوگل دیدم به 19 و انویدیا رسید. سود و درآمدهای گوگل واقعا شگفت انگیز است. نسبت 40 پی. پس نسبت پی اعلان خیلی بالا رفت. نسبت طلایی 20 است. اما سال گذشته 217 میلیارد و 120 میلیارد سود کردند. سال قبل از آن 130 میلیارد 70 میلیارد سود داشتند. پس این دستگاه خیلی سریع در حال رشد است. سه ماه گذشته آنها 68 میلیارد و 40 میلیارد سود داشتند. پس اگر این ضرب در 70 140 280 میلیارد را با ضربهای 80 160 برابر بدانیم، پس اگر آنها به سود سه ماه برسند، اگر به رشد خود ادامه دهند در سه ماه گذشته رشد کرد. در سه ماه گذشته این یعنی درآمد آنها به 280 میلیارد و 40 میلیارد برابر 4 و 160 میلیارد سود خواهد رسید. $240 میلیارد درآمد، 160 میلیارد سود. سال گذشته آنها 215 میلیارد و 120 میلیارد سود داشتند. پس اگر امسال پیش برود 480 160 درجه خواهد بود، پس خیلی رشد کرده است. ببینیم این موضوع در انویدیا تارگت تون 16 و گوگل چگونه عمل میکند. نسبت پی ای و سود باورن کردنی است. درآمد شان وای نسبت پی ای 20 برابر شده که نسبت طلایی بالایی دارد. حالا نسبت پی ای 30 برابر شده است.
نسبت طلائی اثر وارن بافت 20 برابر 80 سال گزشتہ 400 ملیارڈ 132 ملیارڈ سود اگر سماہرہ تمام کنیم 110 ملیارڈ در سماہ گزشتہ یعنی 440 ملیارڈ پس حدود 40 ملیارڈ دلار رشد می کرد و سود 60 200 می شود 240 ملیارڈ اگر سالانو آن را مساوی کنیم که جهش عظیمی در آنها خواهد بود درآمد خالص تقریبا 2 برابر درآمد خالص آنها ببینیم چطور پیش میره. تبریک می گوییم گوگل و انویدیا دو دارایی بزرگ هستند که به شدت حرکت می کنند. اگر بخواهید 5% در یک روز روی سهام 5 تریلیون دلاری بسیار چشمگیر است. بهی همه شما تبریک می گوییم. و معامله بیت کوین من هم رونق گرفته و خیلی بالا رفته. حساب من روی 382 زیاد جابجا می شود. این حساب چند ماه پیش 150 بود پس حالا این تعداد 2 برابر شده بیشتر از 2 برابر شده. 150 تا حالا 392 می توانید هزینه های تأمین مالی را منفی ببینید. بیت کوین من 1100 دلار سود داشت. موضوع این معامله است که من آن را در 20 اوریل باز کردم پس حالا ما هفتمین نفر هستیم. پس 17 روزه کمی بیشتر از 2 هفته و 11000 دلار سود دارد. بیت کوین به بیانی 600 رسید و بعد کمی عقب نشینی کرد و اتریوم من 1400 دلار سود کرد. تن من را معامله می کنیم من 30000 دلار در تن گذاشتم و حالا 22000 دلار افزایش دارد. 80% افزایش نسبت به تن پس مقدار زیادی پال در حسابم دارم. کلی پال توی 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 حسابم دارم. من کلی پال توی حسابم دارم. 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 مقدار زیادی پول در حسابم دارم. کلی پال توی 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 حسابم دارم. Ayer fue una gran ganancia. Me he renovado. Quiero compartirlo gracias a ti. Gané más de $330,000 en el último mes siguiendo las indicaciones. Eres de verdad, colega. Después de esto, me inscribiré en tu máster. Gracias, Stockgroove, por todos vuestros valiosos consejos que nos han hecho ganancias tan constantes. Estoy en proceso de comprar una casa de $2 millones gracias a vuestros vídeos. Gracias, James, es precioso. Esas son mis novedades en el mercado. Leamos algunos de vuestros comentarios. Este tío tenía $1 millón antes. Sí, pero si recuerdas, durante el hackeo de Bybit tenía $1,2 millones. La saqué y dejé $150,000 y ahora la he bajado a $350,000. ¿Qué vendiste? Objetivo, Photon. Voy a mantenerlo en el mercado alcista. Compré la parte de abajo. Tardó 1 o 2 años, 2 años en formarse el fondo, 1 año en formarse. Voy a aguantar un rato. Te deseo lo mejor, James. Muchas gracias. Buenos días. Amén a esa mierda al final. Buen rollo, muchas gracias. Cuando abra los ojos por la mañana, veo tu notificación. Mi corazón se vuelve feliz. Te quiero, gracias. Yo tampoco te he querido. Empezaré tu día con tu vídeo. Que tengáis una mañana maravillosa. Gracias, Alexa. Enhorabuena a todos por los enormes avances. Avances masivos en Google, en Nvidia. Estamos empezando a ver ganancias en Tesla, Bitcoin, Ethereum, Tone Uni, lo cual es increíble. Recuerda la condición, protege, transmite mensajes de paz, protege la naturaleza, los árboles y los animales. Os quiero a todos. Que tengáis un día increíble.
pulsa el botón de suscribirse, pulsa ese botón de pulgar arriba, enciende la campana, lee todo lo que puedas de Warren Buffett. Mira todos los vídeos de YouTube que tienen seminarios de trading de Warren Buffett, mira todos mis vídeos en YouTube, ve a jamescryptoguru.com, haz todos los cursos, entiende y aprende todo esto. Os quiero a todos, que tengáis un día increíble y nos veremos mañana de nuevo. Adiós.